رسیدیم به ایستگاه 13، حمله با وزیر و پیاده. هماهنگی وزیر و پیاده رو در این فصل میخوایم تجزیه و تحلیل کنیم. ما تا الان فرم‌های متعددی از هماهنگی و همکاری وزیر با پیاده رو در شطرنج خود بسازید مورد بررسی قرار دادیم. یک پیاده یه رونده دور میتونه به شکل خطرناکی وزیر رو در حمله حمایت کنه. پیاده میتونه با جلوگیری از راه فرار شاه حریف به وزیر کمک کنه، همینطور به حمایت از قوی ترین سوار خودش دلخوش باشه. خب در این فصل ما ترکیب های گوناگونی که وزیر و پیاده با هم حمله موفق علیه شاه حریف رو تدارک میبینن و با هم مطالعه میکنیم. بکوشید تا راه حل وضعیت ها رو پیدا کنید. هر کدوم از مسائل رو 10 دقیقه زمان بگذارید. اگر راه حل رو پیدا کردین ادامه های آورده شده رو ببینید، اگر هم نه خب 5 دقیقه دیگه به زمان به خودتون اضافه بکنید برای اینکه بتونید راه حل ها رو پیدا بکنید. خب با اولین مثال شروع میکنیم. نوبت حرکت با سیاه هست و سیاه به لطف رخ فعال خودش در خونه ایدو حمله سریع رو اجرا میکنه، قربانی زیبایی رو در این بازی میده و با همدیگه ببینیم که اتفاقهای بعدی چی هست و چطور میافته. حرکت دیدنی و تماشایی رخ آیه قربانی رخ 2 دلیل داره. یک، جای وزیر باز میشه برای آمدن به خونه آ4 و همینطور مسیر فیل، در حقیقت فیل کنار میره با گرفتن رخ و حالا 2 تا تهدید به وجود اومده. تهدید وزیر در C2، تهدید وزیر در آ1. خب یک راه دفاعی برای سفید باقی مونده ولی خب جواب نمیده. وزیر به خونه J8، وزیر برمیگرده به خونه B3. خب یکی از مشکلات تا حدودی حل شده ولی این ترکیب تماشایی ادامه داره. وزیر در فیل کیش، وزیر به خونه B1 و خب کار تمام کننده توسط رخ E2 که راجبش قبلا صحبت کردیم به وجود میاد. بعد از حرکت زیبای رخ در C2 شاه مجبور هست رخو بزنه و وزیر C3 به کمک پیاده به 4 یک مات قشنگ ایجاد شد. خب من مهرداد آهوران هستم، مربی و مدرس بین‌المللی فدراسیون جهانی شطرنج، مدیر و مؤسس مدرسه شطرنج آهوران. خوشحالم که با فصل 13 در خدمت شما عزیزان هستم. همونطور که نگاه کردید دیدید در این فصل قرار هست که از حمایت پیاده و وزیر و همکاری پیاده و وزیر مثالهای جالبی رو ببینیم. امیدوارم در طول فیلم با من همراه باشید. نظرات و کامنت های خودتون رو برای من ارسال بکنید. ممنون از شما. به ادامه تمرین ها برمیگردیم. خب در تمرین بعدی نوبت حرکت با سفید هست و سفید حرکت جالبی رو در این بازی پیدا میکنه و به این ترتیب میتونه ترکیب ماتی رو اجرایی بکنه. خب اون حرکت پیاده J4 هست. شاه سیاه کیش شده، تنها به خونه H4 میتونه بره و بعد از اون یک حرکت زیبای دیگه فیل H6. وزیر سیاه تهدید شده و خب چنانچه که بزنه یا اگر نمیزد با تهدید یا حمله وزیر به خونه H2 همراه بود و مات میشد. خب پس زدنش به نوعی اجبار بود. باز هم همین حرکت، وزیر H2 کیش، شاه به خونه G5، وزیر به خونه D2 کیش. حمله پیکانی صورت گرفته و خب شاه نمیتونه از خونه F6 وزیر رو از دست میده و بازی رو میبازه و چنانچه اسبش رو به خونه F4 برگرده وزیر از خونه D8 یک مات تماشایی به کمک پیاده ها رو اجرا میکنه. میریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست و خب سفید در یک حرکت داره مات میشه، پس بنابراین باید بردی اجباری رو پیدا بکنه برای خودش.
ببینیم در این تمرین سفید چه کرده. با حرکت وزیر F8 شروع کرده، شاه به خونه G5 و قربانی زیبای رخ در پیاده F5. شاه اگر توسط حرکت G4 ادامه مسیر بده، رخ دوباره خودش رو در G5 قربانی میکنه و بعد از هر یک از اینها رو با هم دیگه ببینیم دوستان. اگر که قربانی رو بپذیره شاه سیاه، با حرکت وزیر به خونه F4 مات میشه، باز هم به کمک یک پیاده. و خب چنانچه این قربانی رو در مرحله قبل تر با پیاده هم میپذیرفت، به این شکل مات میشد با وزیر G7. برگردیم ادامه مسیر رو ببینیم. چنانچه شاه راه فرار رو پیشه کنه، رخ G5 کی، شاه H3 و حالا حرکت فیل E6 حرکت جالبی هست. مجبور هست که با وزیر عکس العمل نشون بده، چنانچه وزیر به جلوی پیاده بیاد. اگر فیل رو میزد که وزیر به خونه F1 میامد و کار رو تموم میکرد. این شاخه و این لاین رو با هم دیگه ببینیم. وزیر کیش و خب بعد از رخ G2 وزیر در G2 مات. این لاین رو حتما دیدید. بنابراین بعد از فیل کیش وزیر G4 وزیر به خونه F3 آمده. تهدید مات وجود داره. خب تهدید مات در خونه H1. رخ کیش وزیر در رخ، شاه در پیاده اجبار هست و به این ترتیب سفید میتونه کار رو تموم بکنه. بریم به سراغ تمرین بعدی، ببینیم در این تمرین چه اتفاقی میافته. خب نوبت حرکت با سیاه هست. سیاه در یک حرکت در حال مات شدن، رخ در H7 و خب به کمک پیاده E2 میتونه دوباره به بازی برگرده و شرایط رو عوض کنه. با هم دیگه ببینیم. رخ F1 حرکتی بسیار تماشایی. بعد از فیل در رخ، اینجا از تکنیک یا تاکتیک انحراف، منحرف کردن استفاده کرده سیاه و حرکت وزیر کیش رو انجام داده. خب طبیعتا سیاه تنها راهش زدن وزیر هست و بعد از اون پیاده ترفیع با گرفتن فیل وزیر به F1 و مات. خب یک مات شگفت‌انگیز غیر منتظره و سه حرکتی رو خواهیم دید از طرف سفید. سفید در این تمرین وزیر رو به خونه C3 میاره با هدف وزیر E3 مات. شاه فرار رو پیشه میکنه، قربانی پیاده در F4. همچنان شاه نداره پیاده رو بزنه چون با وزیر E3 مات میشه. شاه فرار میکنه به خونه H6 و وزیر مراجعه میکنه به محلی که از اونجا آمده، اولین حرکتش، و یک مات سه حرکتی رو با هم شاهد هستیم. میریم به سراغ تمرین بعدی. خب در این تمرین هم شاید اوضاع تا حدودی شبیه به مثال قبلی باشه. نوبت حرکت با سفید هست و تهدید مات وجود داره. بنابراین سفید باید همه حرکاتش با کیش دنبال بشه و بتونه پیروزی اجباری رو، برد اجباری رو پیدا کنه. خب وزیر D8 کیش، شاه به خونه A7 میاد، اسب به 5 کیش، شاه A6، اسب در C7. شاه مجددا برمیگرده و در خونه A7 مستقر شده. خب سفید قوت قلب داره. از چه بابت؟ از این بابت که کیش دائم و مساوی رو در دستان خودش داره. حالا راهی برای برد میخواد پیدا بکنه. ببینیم چطور این برد رو پیدا میکنه. اسب C8 کیش، فیل در اسب و اسب B5 کیش. خب حرکاتی که سیاه داره همه منجر به باختش میشن. با هم دیگه میبینیم حرکتی که
اگر شاه به خونه آ6 بیاد وزیر در 3-8 وزیر 3-4 مات و خب حرکت دیگر هم به همین سرانجام منتهی خواهد شد. در این وضعیت شاه به خونه B7 هم اگر بره باز یکی دو حرکت بیشتر میشه ولی همون سرانجام رو خواهد داشت. وزیر در 3-8 و مجددا وزیر 3-4 مات. نوبت حرکت با سفید هست و لطفاً فیلم رو استاپ کنید و تمرین ها از اینجا شروع میشه. امتیازهای خودتون رو ثبت بفهمید. چنانچه حرکت رخ F8 رو پیدا کردید یک امتیاز برای خودتون منظور بفرمایید، چون فیل مجبور هست رخ رو بزنه وزیر F7 و وزیر D7 مات. یک امتیاز برای حل صحیح این تمرین در نظر بگیرید. میریم به سراغ حل تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. وضعیت جالبی وجود داره. باز هم سفید یک پیاده در خونه E6 داره و قطعا این پیاده قرار هست به کمک ما بیاد. سفید وزیر H5 کیش میده، شاه به خونه F8 وزیر کیش و بعد از اون قربانی رخ در F6 کار رو تموم میکنه. ملاحظه میفرمایید که پیاده در E6 در این مثال و مثال قبلی چقدر تونست کمک کننده باشه. خب با جواب صحیح کامل 2 امتیاز برای خودتون منظور بفرمایید. میریم سراغ تمرین بعدی. وضعیت جالبی وجود داره. نوبت حرکت با سفید هست و سفید حرکت بسیار عالی رخ D7 رو انجام میده. تهدید وزیر به خونه C7 و بعد C8 مات هست. ببینیم سیاه چه جوابی داره. وزیر به یکیش فیل رو برمیگردیم، آ6 راه فرار و قربانی تماشایی رخ در پیاده B7. این بار پیاده C5 هست که داره کمک میکنه و ماتی رو برای سیاه اجبار میکنه. خب برای این تمرین هم 2 امتیاز در نظر بگیرید. میریم به سراغ حل تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. این بار قربانی تماشایی توسط رخ H4 صورت میگیره. بعد از رخ H4 شاه بعد از اون وزیر به خونه H2 به کمک پیاده J5 مات میکنه. 1 امتیاز برای حل این تمرین. مثال بعدی نوبت حرکت با سیاه هست. خب پیاده داره به خونه B8 میرسه، ترفیع میشه و سیاه میبایستی برد اجباری رو برای خودش پیدا بکنه. فیلم رو استاپ کنید و این تمرین 2 امتیازی رو جوابش رو پیدا کنید. وزیر به خونه G1 میاد و خب تهدید مات در خونه H1 رو همه شما عزیزان حتما دیدید. بعد از J5 پیاده حرکت میکنه تا راه فرار شاه سفید رو ببنده. مجددا پیاده J و حرکت جالبتر H4 سیاه هست که نقش راه فرار، بستن راه فرار رو در این تمرین ایجاد کرد. 2 امتیاز برای این تمرین در نظر گرفته شده بود. میریم سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. سفید این بار شروع میکنه با حرکت وزیر J7 شاه در پیاده، شاه در اسب، عذرخواهی میکنم، پیاده J4 حمله دوگانه. سیاه رو وادار میکنه به زدن وزیر در پیاده و سپس وزیر در H7 و مات. 1 امتیاز برای این تمرین. تمرین بعدی نوبت حرکت با سفید هست. خب تعداد پیاده های سیاه بیشتر. سفید ببینیم چطور میتونه راه برد پیدا کنه. وزیر به خونه G7 تنها راه فرار. پیاده حرکت میکنه به خونه C4. خب تهدید مشخص هست. تهدید حرکت وزیر به خونه E7 هست. ببینیم که سیاه راهی برای دفاع از این موضوع داره یا نه. پیاده به خونه C4 اومد. چنانچه پیاده زده بشه حمله پیکانی و سفید به این طریق بازی رو میبره. 2 امتیاز برای این تمرین در نظر گرفته شده. میریم به سراغ تمرین
بعدی نوبت حرکت با سفید هست. خب باز هم از نظر متریال وضع سیاه خیلی خوبه، ولی نوبت حرکت مهم هست اینجا و همچنین پیاده‌ای که در F6 قرار گرفته و وزیری که میتونه از خونه آ2 کیش بده. خب شاه به خونه F8، وزیر A3 به 3، شاه F8 به 4، C4، C5، D5 و شاه منتقل شد به خونه F8. حالا که وزیر نزدیک شده از خونه D8 شاه رو کیش میکنه و بعد از وزیر E7 شاه مجبور هست به خونه G7 بره و وزیر در نهایت کار رو تموم میکنه. 3 امتیاز برای این تمرین در نظر گرفته شده، چنانچه کامل شاخه رو مطالعه کرده باشید. وضعیت اول رو یک توضیح مجدد خدمتتون میدم. وزیر A2 و وزیر خودش رو نزدیک کرد تا زمانی که به خونه D6 رسید و از خونه D6 تونست به خونه D5 رسید و از خونه D5 تونست از D8 کار رو تموم بکنه و مات رو برای حریف اجباری. میریم سراغ تمرین بعدی. تنها حرکتی که منجر به برد میشه برای سفید پیدا بکنید. یک واریانت، یک شاخه، یک لاین وجود داره، اون هم وزیر F3 هست، وزیر G4، وزیر F7، شاه کنار و پیاده به خونه F4. پیاده نقش بسیار مهمی داره در این تمرین. وزیر در F4 اجباری و وزیر G6 مات. خب برای حل این تمرین 2 امتیاز برای خودتون در نظر بگیرید. میریم سراغ تمرین بعد و نوبت حرکت با سفید هست. ببینیم سفید در این بازی چه کرده. وزیر G3 کیش، شاه مجبور هست به خونه E4 و یا همچنین به خونه F5 بره. وزیر مجددا از خونه G5 کیش میده. اگر که شاه به خونه E6 بره از G8 یک حمله، یک کیشی میخوره و وزیرش رو از دست میده. بنابراین به خونه E4 برمیگرده. اینجا هم از G2 این حمله پیکانی رو در حقیقت نوش جان میکنه و بعد از اینکه به خونه D4 اومد، این پیاده هست که از خونه C3 نقش آفرینی میکنه. وزیر C4، وزیر A2 حمله پیکانی که وزیر سیاه از دست رفته هست. 3 امتیاز برای دیدن کل لاین برای خودتون در نظر بگیرید. خب بریم سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست، چنانچه پیاده قدرتمند رو در E2 میبینید. مشارکت وزیر و پیاده رو هم بررسی بفرمایید. وزیر F3، وزیر به خونه D3 شاه فرار میکنه. پیاده A در حقیقت کمک رو به عهده میگیره. شاه از خونه D6 میخواد فرار کنه. وزیر کیش، شاه بر میگرده. وزیر از خونه A7 یک حمله پیکانی رو انجام میده. خب هماهنگی پیاده ها و حضور اونها در خونه های E2 و A4 به کمک کیش های وزیر یک تمرین بسیار جالب رو برای ما ایجاد کرد. 3 امتیاز برای حل این تمرین در نظر بگیرید. میریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. خب ببینیم در این تمرین حرکت مفید با سفید چه خواهد بود. فیلم رو استاپ کنید، پاسختون رو مقایسه. اگر حرکت اسب F7 رو پیدا کردید، 1 امتیاز فعلا برای خودتون در نظر بگیرید. بعد از شاه کنار، خب طبیعتاً رخ نمیتونست اسب رو بزنه، با وزیر D8 برگشت رخ و وزیر در F8 مات میشد. شاه به خونه G8، وزیر G3 شاه میزنه و پیاده F6 حضورش بسیار مفید و مناسب هست. ملاحظه میفرمایید وزیر E7 شاه فرار میکنه، وزیر کیش C4 و وزیر نهایتا در خونه D3 مات میکنه. خب این تمرین هم 2 امتیاز دیگه برای خودتون در نظر بگیرید، چنانچه تا انتها پاسخ رو دیدید. چنانچه از حل این تمرین ها 20 امتیاز کسب کردید، نتیجهتون فوق‌العاده هستش. چنانچه 16 امتیاز خیلی خوب هست، 12-13 امتیاز قابل قبول هست. ولی اگر کمتر از 12 امتیاز داشتید، لطفاً تمرین ها رو مجدداً بازبینی کنید، حل کنید و حتی فیلم رو مجدداً نگاه بکنید تا به نکته های آموزنده این درس
برسید. خب امیدوارم از این فصل همکاری پیاده و وزیر هم لذت برده باشید و نکات مفیدی رو آموخته باشید. لطفا نظرات و کامنت هاتون رو برای من ارسال بکنید، کانال رو به دوستانتون معرفی بکنید تا بنده با انرژی بیشتر مطالب خیلی خوبی رو آماده کردم که در اختیار شما میذارم به صورت آنلاین بتونید یک آموزش حرفه‌ای رو با من همراه باشید. خدا نگهدار شما تا فصل آینده.